سلام و عرض ادب. در کنار هنرمندان، نوازندگان، افرادی هستند که وجودشون، حضورشون برای زنده نگه داشتن یک فرهنگ بسیار بسیار لازمه. امروز میخوایم یه گفتگویی با یکی از اینا داشته باشیم. آقای علی عبدالله زاده. کسی که در نوجوانی خود بنده این امکان رو برای ما توی بوشهر به وجود آوردن امثال علی عبدالله زاده که ما فرهنگ خودمون رو بتونیم تو بزم‌های اصیل و محیطی که واقعا موسیقی توش اتفاق میفته بشنویم. بریم که یه گفتگوی دوستانه داشته باشیم با علی عبدالله زاده. خب ممنون علی جان که دعوتمون پذیرفتی و خیلی دوست داشتم که یه گفتگوی دوستانه داشته باشیم و یه خورده از جریان بود چجوری راه افتاد این محفلا. چون زمانی که ما بچویدیم ما نوازنده ها فقط تو مجالس میدیدیم، بعدها حالا دوره نوجوانی ما این بزما راه افتاد و یکی از کسی هم که در واقع شاید تنها کس حالا کسی که این جریان راه انداخت شما بودین و میخوام ببینیم چی شد که این جریان راه افتاد. بله، این برمیگرده به همون دوره نونهالی و کودکی ما. مثلا ما تقریبا 8-9 سالمون بود. اون موقع ما هم مثل بقیه بزرگترها خیلی خوشمون میومد از عیش. امروزی ها میگن عروسی، قدیمی ها میگفتن عیش. با او حس حال خودش و دیواره گچی و دیواره سنگی حیات هم بزرگ بود دیگه. حالا بمونه بعد از چند ماه یه عیشی در میگیره. ما هم همیشه این تو ذهنمون بید و تداعی داشتیم از کوچیکی و این دیواره سنگی ها و این نیزنا و این ضربزنا یه گوشه از حیات همیشه مال خودشون بید. بالاخره ما هم از این حس خوششون بهره می‌بردیم. بعدی که دیگه تو یواش بزرگتر شدیم، بر حسب البته با آقای پاکدل مثلا ما دوست بودیم یا مثلا آقای علی شریفی واقعا هم دوست بودیم و ارتباط داشتیم، ولی هیچ خبری از ساز زدن آقا مجید نداشتیم. بعد یکی از دوستامون بهمون گفت که یه ختنه سرونیه، آقا مجید اومده اونجا داره ساز میزنه و علی تو که از قدیمی خوشت میاد یه قدیمی میزنه. خب ما رفتیم و یه بابی شد که به اصطلاح در واقع استارت خوردیم، شروع کارمون از اینجا شروع شد. بله، ضمنی که کودکی ما رو مجید زنده کرد. بعد یکی دو بار مجلس نشستن و رفت آمد و مجلس نشستن راغب شدیم و ترغیب شدیم که با آقا مجید صحبت کردیم که دور همی بشینیم ساز بزنیم. و دیگه کسی هم که مثل خودمون علاقه داشتن، شوق داشتن، حالا بعضا یه دوربین فیلم برداری یا ضبطی هم داشتیم، همیشه بی‌نصیب نمیدیم، چون همیشه حیفمون میومد که موقعی که مجید ساز میزنه ضبط نکنیم، حالا چه صوتی چه تصویری. خب دیگه تقریبا از فکر میکنم تو اوایل دهه 80 ما دیگه شروع شد که بزمه خانوادگی خودمون به عشق هم و بچگیمون رو بندازیم و که تقریبا به جز الان که کرونا اومده بینش وقفه انداخته، ولی اگه کرونا نبود هنوز ما مجلسمون تداوم داشت. وی تبدیل به یه آرشیوی شده که از کل دوره‌ای که راه افتاده شما تصویری و صوتی دارید. خب حالا مثلا یک کسی مثل شما لطف ما دارین یا دوستانه دیگه که همیشه با ما از طریق محل کارمون یا دم خونمون یا تلفن تماسی میگرفتن همیشه و دنبال ما میگشتن که کی ما مجلس داریم. و اینجا باید علاوه بر این که ما تقریبا یکی نبودیم، کسای دیگه هم بودن که تو خونشون کاری که ما میکردیم از نظر ما هنوز بهتر، مثل آقای نیکرای که بله ها اون همیشه در خونش به قول بوشهری ها مثل گاراژ ایران پیما 4 تاقن، در خونش هم رو همه بازن. ضمنی که حالا ما یه مقداری باز ترس از کرونا، ولی علی پا فراتر ناده، کرونا هم باعث نشده که مجلساش قطع بشه. درسته. و خواستم بگم که این ذهنیتی که شما
این خاطراتی که شما از بچگی داشتین سعی کردین یه جوری مجلسی که میگیرین نزدیک باشه به اون تصویر بچگیتون از نیزنا که جای مخصوصی داشتن. یعنی میخوام بگم که اون سنت رو به اون شکل هم دوست داشتی تو مجلست پیاده بکنی دیگه، تو مجلسی که داشتی. اصلا دقیقاً انگاری به قول قدیمی ها دست ندی رو تیش. ما سعی میکردیم که حالا نه به او کامل، ولی با توجه به این که مثلا ما خودم به معماری علاقه دارم و سبک خونه اون هم اینجوری بیده، تقریبا که نه همه مجالسمون فضاش اجوری باشه. ضمنی که نوع انتخابمون هم باز همون بود. سعی میکردیم که کسایی که عشق دارن، در واقع ما عشق بازار انتخاب میکردیم. یکی که مثلا عشق داره کمتر داره، یکی ما به اصطلاح قناری داره، ما هم با مجید و نیجفتی عشق بازی میکردیم. حالا یه خاطره هم دارم که یکی از دوستامون به نام آقای سیار میگه که شما هر وقت میخواین از علی عبدالله زاده باجخواهی کنین، رشوه بگیرین، هر کاری میخواین اعتراف ازش بگیرین، کافی هم که یه حاجیونی از مجید پاکدل تیج بذارین، میتونی هر چی که بخوای ازش عمل بیاد. یا مثلا میگه که هر وقت که تماس تلفنی با علی ندارین، موبایلی وجود نداره، دارین دنبالش میگردین میخواین پیداش کنین، دو راه داره. اگه میخواین تو مجلس درش بیارین، سعی کنین که یه بلندگویی داشته باشین، حاجیونی مجید بذارین تو اون کوچه‌ای که خودتون میفهمین که علی از اونجا فکر میکنین یا رد شده یا اونجا ساکنن، تو یکی از این خونه میتونین تو اون مسیر یه بلندگویی بذارین، حاجیونی مجید که بذارین خوش در میاد. حالا ما اگه جای شما بودم جلو دوربین حداقل چی اعتراف نمی‌کردم. خب اینا هم اعترافات خوشمزن. علی جان، یه موضوع خیلی جالبی که حالا به صورت سوالی هم مطرحش میکنم، تو جاهایی که به صورت اتوماتیک حالا حمایت‌های صورت میگیره از طریق حالا نهاده‌ای که مرتبط با این قضیه هستن و هنرمندا به نوعی حمایت میشن، میتونیم بگیم با این جریانی که راه انداختین شما به نوعی بازار عرض تقاضا شکل گرفت. یعنی یه نوازنده‌ای مثل حالا آقا مجید که حالا ساز زده توی برنامه‌ها و بیشتر حالا دوستان باشه آشنا هستن، به نوعی وضعیت زندگیشون هم بهتر شد. چون یاد من مجید قبل از اینکه کار بکنه، چون با خودش صحبتگرا مطرح میکنم و ازت گرفتم، مشغول به کار دیگه ای بود، یعنی چاهکن بود اصلا. بله بله. و این انگشتان با اون کار خیلی سخت تو جنوب مخصوصا اصلا من نمیدونم چجوری ساز میزده و میدونم که بعد از شکل گیری این محافل بود که شرایط اقتصادیشون، شرایط اجتماعیشون، اون احترام اجتماعی که در خور یک هنرمند واقعا کم کم شکل گرفت و همینجور نوازنده دیگه که بعدها علاقمند شدم و فکر میکنم جا داره واقعا تشکر کنیم از دوستانی مثل شما که این جریان رو راه انداخت، چون همه ما یاد گرفتیم. من خودم به شخصه تو محفل اینجوری بود که کلی به نی جفتی اصلا علاقمند شدم، باعث شد که استارتی بخوره بیشتر کنجکاوی بکنم، یاد بگیرم و یه خورده حالا بیشتر در مورد این قضیه برامون صحبت کن که اولی که به اصطلاح خوب گفتین، خوب پیداش کردین، بعد دوستان زیادی بودن. ما اول اینجا جا داره از یه نفری تشکر ویژه بکنم که هیچ اشرافی به ساز موسیقی نیجفتی نداشت و یه حمایت بیدریغی از آقا مجید کرد. یعنی مجید اول چیزی خدمت بگم، مجید خیلی آدم گتیه، خیلی. مجید ثروتمنده، مجید همه چی داره، حساب بانکی نداره ولی ثروتمند. ثروتی و عزتی که مجید داره کمتر کسی داره. بعد مجید اون نفری که گفتم جا داره الان ازش بگم، محمد عزت پناهی. محمد عزت پناهی ایشونو مجید رو به عنوان دوست، به عنوان همکار، نه به عنوان مثلا کسی که اجیرش باشه ازش حقوق بگیره، نه، مجید رو حمایت کرد، هم از نظر پوشش تامین اجتماعی،
هم از نظر مالی. خب مجید رو برد پیشش عین یه دوست. حالا اگر مجید یه همکاری تو دفترش میکرد عین برادر نگاش میکرد. این از محمد ایزدپناه. بعد این محفلا و این مجلسا و رفت آمدا دوستا، خب به طب هر چی که بیشتر با مردم ارتباط داشته باشی جایگاه فرق میکنه. مثلا ما یاد من زمانی که مجید با آقای قائدی میرن ترکیه، با او آقای بهزاد بلور میان صحبت میکنن، شاید تو بوشهر اگه به مجید پاکدل 5 نفر زنگ میزد به ما 50 نفر زنگ میزدن، چون همه میدیدن که ما چه عشقی به مجید دارم، چه حساسیتی به مجید دارم. بعد باز اینجا جا داره یه کسی مثل مهران قائدی با خانمش و بله با خانم، اینا کسی بودن که همیشه برادروار، یعنی میتونم بگم یه رفیقی بودن با مجید و باعث بزرگی بیشتر مجید شدن. الان الحمدلله شکر مجید تونسته. شما فکر میکنین مثلا محفلی که میره برای پول میره؟ نه. یا مثلا یه جایی که فرض بکنیم مثلا استحقاق مجید مثلا فرض کن 1000 تومنه، یارو دست میکنه 50,000 تومان مجید میده. عشق به مجید دار. اصلا نیازی نیست که مجید 5 ساعت تیش بزنه، 2 ساعت تیش بزنه، کافیه مجید تو مجلسشون باشه. مجید گرمی بخش همه ما. حالا شاید ما از بحث خارج شدم رفتم طرف مجید. مرحوم رجب، احمد علی شرفی و خیلی از این سازنه‌ای که ما بعد یادشون بکنیم. رحمان رجب که اصلا یه استثنای خاصی بود، هر وقت هم پیش مجید رجب ساز میزد امکان نجاست که مجید اشک از چشاش سرازیر نشه. درست. مجالس قدیمی، نوازنده‌های قدیمی، کسی که حالا تو دوران بچگی شما ساز میزدن، چه جایگاه اجتماعی داشتن؟ یعنی میتونستن ارتضاع کنن از صرفاً ساز زدن؟ اون مجالس اونجور که باید و شاید تامین میکرد، یا اصلا تعداد مجالس به چه شکل بود؟ خب ما میدونیم که خب نوح خونات اون موقع یه ارجغربی داشتن و شالی بهشون میدادن، حمایت میشدن، ولی در مورد سازنا نیزنا هم چه چیزی بود؟ حالا محمد جان میگم شما اگر که ای که میگم نه قصد تحقیر دارم، بلکه به اصطلاح دردم میکنه که میگم. حالا چه شما دوست دارین جز کارتون بذارینش، چه جز کارتون نذارینش. حالا اگر که خوشت ناومد ای گوشت بده او گوشت درش کن، ولی اگه خوشت ناومد بگه. اصلا اون موقع سازنه ما تحقیر میشدن. بعد جز آدمای با اتیکت و با لول نگاهشون نمیکردن. حالا خیلی اسم داشتن، حالا بالاسونیا و تهرونیا میگفتن مطرب، ما بوشهریا یه اسم دیگه سیش می‌نادیم که ما نمیگم. ولی اینجوری نبود که با این مثلا ارتزاق بکنن. چی بود؟ یارو از ساعت 4 بعد از ظهر میره میزد تا 4 صبح، معلوم نی با چه وسیله‌ای ببردنش، با چه وسیله‌ای بیاوردنش. بعد مگه چند تا عروسی بید، مگه چند تا محفل بید، مگه چند تا عیش بید. بله شاید مثلا یه خانواده ثروتمندی یا بازرگانی یا تجاری یا پولداری تو بوشهر بید بیاوردن، او هم اصلا کسی سازنه نیجفتی یا همبون زنه ما رو اصلا نمیشناخت. اصلا اینا به جا نمی آوردن که تو مجلسشو بیارن. بعد چه روزینی؟ خب تا دیروز بوده. خب رجب شغلش مشخص بوده، آقا مجید شغلش مشخص بوده، عیب نبوده، بالاخره عرق جبین داشته و نون در می آورده و دستش هم جلو کسی دراز نمیده. ولی تو او دهه، تو او سالها ساز قربی نداشته. اگر هم قرب داشته برای همون 2-3 ساعت محفل عیش بوده. بعدش هم امثال سازدنا و مجیدا میرفتن روی کار خودشون. درست. ولی الان چون ما خودم به شخصه، حالا شاید اولین بار مطرح میکنم اینجا، ما خودم به شخصه دهه 70 نیمونه میزدم
ولی به خاطر حتی این فشار اجتماعی، خانوادگی فلان، ساز گذاشتم کنار، چون حالا واژه استفاده میکنن که من نمیگم توی برنامه. در مورد، چون فکر میکنم بین برنامه شاید بخوایم یه سری از فیلم هایی که خود شما در اختیار ما گذاشتیم پخش کنیم که گویا موضوع یه خورده جدی‌تر بوده، مثلا بحث رقص، که حالا اگه بشه بیشتر در مورد این قضیه صحبت کنیم، که برنامه‌هایی بوده برای رقص، یعنی جدای رقص متداولی که امروزه توی موسیقی جنوب حالا مطرحه، به چه شکل بوده؟ خودتون اگه صحبت کنین شاید. خب ما خود جلو شما نمیتونیم دور برداریم. به هر حال شما 4 تا ساز زدین که ما نه دستگاه میشناسیم، نه میدونم نواها میشناسیم، فقط یه قول زبانی های لسنینگی داشتیم همیشه بشسته. ولی حالا چون قرار بود امروز حالا توی برنامه ما که از خب پس رقص ما میخواستم این بهش بگم که رقص ها فرهنگ بوده، رقص جزی از فرهنگ ما بود. یعنی ننه ما یا بوی ما یا برادر ما رقص باید داشته باشن که سر وقتش بالاخره یه تکونی بدادن و یه حس خوبی بشنن، یا بچهش بوده یا عزیزش بوده یا دخترش بوده یا برادرش بوده دیگه. خانم دختر تو عروسی برادرش، برادر تو عروسی خواهرش، این کارا میکردن. بعد یه چیز جالبیه، حالا اگه شما شنیدین خب ببخشین ما شاید یکی می پا فراتر میذاریم، ولی ما فکر میکنم تو بوشه یا اصلا ما با رقص گروکشی میکردیم. حالا اگه مناسبت داره تا عروسی خب من بگم. بله حتما. با رقص گروکشی میکردن. حالا اولی خب خیلی شعرها که مثلا میخوندن دیدو ما خوش که میرقصه و فلان، حالا او به اصطلاح لحن خوانندگیمون بید، ولی وقتی که میرفتی تو بطنش، تو بحث قضیه میرفتی موشکافی میکردی، تا نه اینجوری هم نبوده که رقص همینجوری سرسری سیلش بکنن. که گفتم که از با رقص گروکشی میکردن. ما تو عروسی خودم یه خانمی بود همیشه معجبه بود و مقنعه چادرش خیلی، حتی خانما هم از تیپش خوششون می اومد، یه قد حجب و حیاش خوب. بعد تو مراسم عروسی ما همون خانم اومد رقصید برای مثلا یه 3-4 دقیقه، یکمی هم زیادتر از اون چیزی که تایم داشت رقصید. بعد همه خیلی کیف کردن، مخصوصا خانواده ما، مخصوصا ما خودم خیلی لذت بردم. بعد متوجه شدم که ما نزد این خانم چقدر جایگاه داشتم که با او شرایط حجب حیاییش اومده برای ما رقصیده. با او به اصطلاح حالا روسری یا لباس مجلسینی که تنش بود. حالا ارتباطش با گروکشی؟ خب حالا میگم خیلی. حالا اینجا خانواده ما رو، خانواده عبدالله بدهکار کرده. ما باید چه بکنیم؟ بالاخره به مناسبت پسرش، دخترش، برادرش، یکی از بزرگی ما، بستانکار شده، نه ما، خواهر ما، مادر ما، یکی از کسای ما که تو لول خودشن، هم از نظر شأن و هم از نظر سن، باید اینجا تلافی بکنه. حالا نمیدونم از تعالی شنیدی نشنیدی؟ بله که طرف مادرش تو عروسی مثلا بچه ما رقصید. بله. بعدم اینجوری نبوده، اینجا شما مقام خود میبردی بالاها، مقام خانوادت میبردی بالاها، یا بالعکس هر کس که این کار میکرد. بعد همیشه محمد جان همیشه چشهایی بودن که منتظر او آدما بودن. فرق نمیکنه اینجا خانم باشه، اینجا مردم هستا، آقای هم هست که مثلا
کمتر تو محفلا حاضر می شده، ولی اونجا تو محفل عروسی علی یا محمد اونجا می آمده نشون میداده. اونم باز ما بدهکار میکرده، فرقی نمیکرده که چه بوده. مثلا ما یاد من تو مراسم خودمون ما 600 تا دعوتی داشتیم، به هیچ کس هم نگفتیم، جمعاً به محل و اقوام و اقارب گفتیم. اون موقع هم داستان ها نبود، تو دهه 70 آخره 69 که این مراسم بود. وقتی که ما مجلس گرفتیم، من الان فیلم ها رو میبینم، ما فکر میکنم این نفراتی که الان تو مراسم ما بودن الان تو حوصله‌شون تو مراسم بچه خودشون هم باشن. ولی اون موقع چه شوقی بود که تو مراسم علی عبدالله زاده همه اینا حاضر بودن با ساده ترین لباس. فیلم ها هم گویا. بله. بعد از اینکه جریان شما راه انداختین، جریان مجلسات تو بوشهر، میتونیم بگیم که استقبال شد و مجالس دیگه‌ای هم شکل گرفت که یکی از کسایی که خب اسمش آوردیم علی نیکرای بود، مهران قائدی و بچه‌های دیگه. فکر می‌کنید تو آینده قضیه بهتر بشه؟ قطعا. یعنی نیازش هست. شاید اون لذتی که ما میبریم آیندگان نبرن، ما لذت بردیم هنوز هم میبریم. یا مثلا برادر بزرگ ما حاج حسن روح شاد وقتی تو مجلس ما میومد اشک شوق میریخت حاج حسن. خب همینجور که در آینده امکان داره پسر محمد، پسر دیگری، پسر آقای نیکرای مجلس بگیره، بعد دیگه حالا ما سنمون بالا رفته، ما و علی نیکرای هم میریم تو کله مجلس میشینیم، ما هم مثل آیسن اشک میریزیم به یاد همون اون موقع، به یاد بچگیمون، بعدش به یاد بزرگیمون و جوونیم و میون سالیم. قطعا هم همینجور میشه. حالا در جریان هم باشه محمد، تو میری ولایت خدا اتریش میری یا سیر پست هم نمی کنی تا میریم شاید 1 سال دیگه، ولی یادت باشه به قول او کسی که فیلم کرونا ساخت، اگه این کرونا ادبار ولمون بکنه میدون موری نخورده. بله. بعد ما دوستانی داریم که اونا در واقع به ما شوق میدن. ما دوستان فیلمبردار داریم، دوستان مستندساز داریم، خب مثل عمو یاسین. بله. که همیشه که قبول زحمت میکنه. ما به قول بوشهری‌ها با یه فیکه یاسین میاریم، ولی یاسین جایگاهش خیلی گتره اینا. حالا باز لازم میدونم اینجا بگم توی چند تا برنامه که ما در مورد بوشهر درست کردم، اینقدر بچا خیلی عجله‌ای، یعنی خیلی برای فردا برنامه‌ریزی می‌کردیم و همه جمع می‌شد، یعنی به قول امروزی میگه همه پای کار بودن و امیدوارم که این جریان ادامه داشته باشه و چون واقعا تو شرایطی که از موسیقی، حالا نمیخوام گله کنم مثلا بحث ببرم به اون سمت، شرایطمون الان اینه، امثال شما یه جریانی راه انداختن که جریان زنده شد. یعنی همونقدر که ما به نوازنده خوب احتیاج داریم، به شنونده خوب احتیاج داریم و مخصوصا به کسایی که اینجوری مثل شما پشتیبانی میکنن. توی موسیقی اصفهان یه شاطر رمزونی داشتیم که این تمام بزرگان جمع میکرد، مثلا ادیب خانساری، تاج اصفهانی، کسایی، شهناز، اینا مثلا روز جمعه اگه اشتباه نمی‌کنم یه آبگوشتی بار میذاشت و همه اینا دعوت میکرد و کسایی که موسیقی شناس بودن، علاقه‌مند بودن به موسیقی، یه آبگوشتی درست میکرد و همه دور هم، ولی موزیک اتفاق میافتاد. یعنی از تو دل همون جوونه‌ای بودن که علاقه‌مند شدن، کسایی بودن که اساتیدشون پیدا کردن، این بازار عرضه و تقاضا راه افتاد که این جریان هم واقعا ما جا داره از شما تشکر بکنم که تو بوشهر همچی چیزی رو راه انداختین و امیدوارم که همچنان ادامه بدین. اگر این کرونا ادبار دست از سرمون برد. البته اینجا دیدی بعضی ها یک کلاسی هم خوشو میلن، من تا نمو کلاسو کنه میگم با عشق میگم، بی کلاس میگم با عشق. ما تو خونمون ما و علی نیکرای به اصطلاح رفیقه خوبی هم داشتیم. اگه رفیقه ما نبیدن
رفیقام خود میفهمین کیه. بله. ما رفیقه خوبی داشتیم. اگه رفیقامون نبیدن ما قطعا نمیتونستیم این مجلس ها، چون هر خانمی، هر زنی، هر همسری ظرفیتش نداره، هم همراهی نداره. ما بودیم. شاید ما میتونم بگم ما واقعا خیلی بدویم تا بتونیم به علی نیکرای و خانمش برسیم. حالا شما حساب بکن او چه جایگاهی داره. بله. ما نمیتونیم به علی ما مثل یعنی ما و علی نیکرای اول تمجید از خانم‌ها که بکنیم دوچرخه 2 تا تیر داره، ما همیشه تیر دومی هستیم، نمیتونیم به اولی برسیم. تو هر کاری کنی نمیتونی برسی. حالا این بابت خانم‌ها که حمایتمون کردن، همیشه مجلس و محفل ما گرم بیده، هیچ اعتراض که نکردن، مشوق میدن. زمینی که ما یه منتی هم بهشون میذاریم، دوستاشون هم در کنار ما بودن، از به اصطلاح چیز ما فیض بردن و حالشو بردن. ولی بازم میخوام بگم ما هرچی میدوم به چرخ جلویی علی نیکرای و خانمش نمیرسیم. ممنون که گفتگو رو قبول کردین و به شخص خیلی یاد گرفتم. فقط خواستم بگم که ما امروز در منزل آقای عبدالله‌زاده هستیم و این زیبایی که میبینیم منزلشون. ممنون. زنده باشی. منم از این که ما را پذیرفتی، به جا آوردی. به هر حال ما هم با آدم بزرگی مثل محمد آقا ارتباط برقرار کردیم. شاد باشی. امیدوارم که این گفتگو مفید بوده باشه براتون و من فکر میکنم هر کدوم از ما به نوبه خودمون میتونیم یه نقش کوچیکی داشته باشیم برای معرفی و زنده نگه داشتن موسیقی سرزمینمون ایران. تا به زودی و یک برنامه دیگه.